فریاد شیاطین جهان خار یهودی، بیرون زده از حنجره شاه سعودی، بیرون زده از حنجره شاه سعودی. تکفیری و وهابی و داعش شده همدست، اینها همه زیر سر شیطان بزرگه. تا روح خدا در دل این خاک دمیده، تا روح خدا در دل این خاک دمیده. دشمن به خودش یک شب آرام ندیده، دشمن به خودش یک شب آرام ندیده. کم کم همه جا میرسد آوای حسینی، بین المللی می شود این ارث خمینی. آرام و قرار همه یک کفر به هم خود، بیداری اسلامی دنیا که رقم خود. با ما سخن از جنگ مگو ما که نمردیم، ما پاسختان را به دم تیغ سپردیم. از منطقه ما حذف شده واژه تسلیم، در شام و عراق و یمن آماده جنگی، در شام عراق و یمن آماده جنگی. بر امر حاصل گبابیل ببارد، بر قلب تلاوی که سجیل ببارد. فردا که دم حیدری از کعبه برآید، فردا که دم حیدری از کعبه برآید. دوران معاوی صفتها به سر آید. این پرچم شیعه است که بر قله دنیا، هر کس علی دم بزند هموطن ما. یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی. بر پرچم سبز عربستان سعودی، بر پرچم سبز عربستان سعودی. حیدر حیدر